ممنوعه ترین فیلم تاریخ سینما، اثری که سازندگانش گفتند این فیلم ما نیست. این فیلم قرار بود یک درام تاریخی باشد، اما پشت صحنه یک فاجعه تمام عیار شکل گرفت. کالیگولا به خاطر محتوای جنسی آشکار و خشونت، پخشش در خیلی از کشورها ممنوع یا شدیداً سانسور شده. وقتی سال 1979 اکران شد، بلافاصله با محدودیت‌های سنگین روبرو شد. اینجا چند تا از کشورهایی هستن که فیلم رو یا کامل ممنوع کردن یا فقط نسخه سانسور شده رو اجازه دادن. استرالیا، نسخه کاملا ممنوع شد. کانادا، گفته می شود نسخه بدون سانسور هنوز هم اجازه انتشار نداره. ایسلند، گفته می شود فیلم اونجا هم ممنوعه. بریتانیا، اول توسط گمرک به دلیل مبتذل بودن توقیف شد. فقط نسخه شدیداً سانسور شدهش اجازه اکران عمومی گرفت. تینتو براس فکر می‌کرد دارد یک تراژدی تاریخی شهوانی می‌سازد. اما تهیه کننده بدون اجازه او صحنه‌های پورن واقعی اضافه کرد. براس هم گفت این نسخه فیلم من نیست. بازیگران نمی‌دانستند وارد چه جهنمی شدند. مالکوم مکداول و هلن میرن بعدها گفتند اگر می‌دانستند قرار است صحنه‌های پورن واقعی اضافه شود، هرگز وارد پروژه نمی‌شدند. پورن واقعی، نه شبیه سازی. گوچیونه بازیگران پورن را آورد و نماها را لابلای فیلم چسباند. برای همین کالیگولا نه پورنوگرافیست و نه سینمای هنری، بلکه یک موجود جهش یافته است. فیلمنویس گورویدال هم بعدها گفت فیلم تبدیل شد به چیزی که از آن متنفرم. اما در دل این آشفتگی و جهنمی که ساخته شد، یک حقیقت هولناک نفس می‌کشد. حقیقت خلاقیت انسان، نه برای ساختن، بلکه برای کشتن، برای شکنجه و برای شهوت قدرت. چیزی که ما انسان‌ها حتی طاقت دیدن چند ثانیه‌اش را نداریم، نه برای اینکه اغراق‌آمیز است، بلکه چون بیش از حد واقعی است. اگه عاشق فکت‌های سینمایی هستی، این چنل رو گم نکن که پر از داستان‌های باور نکردنی تاریخ سینماست.